میخواد بر خلاف این طبیعت نگاه کنه. این مسئله حجاب، این مسئله محرم نامحرم فلان نامه، اینا برای نفی زیبایی و عشق نیست، برای مدیریت عشقه. من وقت عرض کردم حجاب یعنی زنده باد عشق. حجاب پوشش از عشق حفاظت میکنه. وقتی برهنگی آمد عشق نیست، فقط جنگ شهوته، فقط بحث نر و ماده است، مثل حیوانات نر و ماده. پوشش که میاد دیگه زنانگی زن تو عرصه عمومی دیده نمیشه. یعنی هرچی انسان ها برهنه تر نشن جنسیتشون بیشتر دیده میشه، غلبه میکنه بر انسانیتشون. وقتی مرد و زن پوشیده اند انسانیتشون بر جنسیتشون غلبه میکنه. تو عرصه عمومی ما انسانیم، نه مردیم نه زنیم. تو خانواده برای همسرانمون ما میشیم مرد و زن. اونجا دیگه حجاب که خوب نیست، ضد حجاب بلکه مستحب و واجب هر چیز. 3 تا حق و 3 تا وظیفه داره هر کدوم. یک، حق و وظیفه من چه مرد چه زن نسبت به خودم، رشد خودم، نجات خودم. من معلوم نیست چقدر توی دنیا هم و بعد ابدیته. من باید به لحاظ علمی و عملی، به لحاظ اخلاقی و تقوا، به لحاظ اینا من رشد کنم. 2، مسئولیت من چه زن چه مرد در برابر همسرم و فرزندانم، چه مرد چه زن. 3، مسئولیت من در برابر امت، جامعه، از محله خودم، فامیلمون تا جامعه جهانی.